یه یونیت زیر صفر داریم، کمپرسور رفکوم هست. ما موازی نصب کردیم با یه کمپرسور مایکوم که کمکش باشه تو زمانی که خرابی وجود داره تو مایکوم، این کمپرسور بتونه کار بکنه. کمپرسور رو هم تعمیر کردیم، مایکوم رو. بعد از چند ماه الان اومدیم، متاسفانه یه اتفاق بد افتاده. میخوایم با هم دیگه مرور کنیم این تعمیرات چه کارهایی میبره. قسمت اویل کولر الان تو این یکی مدار میبینید. اویل کولر اسیدشویی خواستن بکنن، با جت واش اسیدشویی کردن، اما حالا به هر دلیلی که ما نمیدونیم این اویل کولر سوراخ شده. آب راه پیدا کرده به هر دوتا مدار. پس ما تو هر دوتا مدار آب داریم. یه اواپوراتور صفحه‌ای داریم اینجا، داخل این هم آب رفته. از این ور یه اواپوراتور داریم توی این مخزن که چندین لوله است، لوله های استیل. داخل این قسمت هم آب رفته. ببینید زمانی که داخل یه سیکل تبرید آب میره، کمپرسور آسیب میبینه. کمپرسور هم همین الان به صدا افتاده. برای اینکه شستشو انجام بشه چه کاری باید انجام بدیم آلودگی ها رو رفع کنیم؟ ما اینجا اکونومایزر رو داریم، این باید در بیاد به صورت مجزا شستشو بشه. اواپوراتور به صورت مجزا باید شستشو بشه. از این طرف این یکی اواپوراتور هم به صورت مجزا باید شستشو بشه با R141B و ازوت. مرحله آخر یکی از سخت‌ترین قسمت ها کندانسور هستش. ببینید تو کندانسور بفل هایی وجود داره، ممکنه شما ازوت بزنید، از این طرف بخواید ازوتتون رو بگیرید یا 141 رو بگیرید، مقداری تله میشه داخلش. چند راه وجود داره برای شستشوی کندانسور. خیلی از راه ها، حتی من جاهایی میرم از تعمیرکارهای خبره‌ای میشنوم که خودم بلد نبودم. ایده های بسیار جالبی برای این کار وجود داره. شستشوی کندانسور، نظر شما چیه؟ آیا با این مشکل مواجه شدید؟ جایی بوده که کندانسور رو به نحو احسن شستید؟ تجربتون رو هم به اشتراک بذارید بین هممون تا ما هم دانشمون بالا بره. پس ما باید این چیلر رو، این یونیت زیر صفر رو بشوریم و کار بسیار سختی هست. ببینید بعضی قسمت ها اکومولاتور، این کار سختی است، بعد زیرش سوراخ بشه. با این یک اویل سپریتر شرکت بیتزر هست، با یکی از کارشناسا صحبت میکردم، میگفتش که سازنده میگفتش که اویل سپریتر قابل شستشو نیست و باید تعویض بشه. اما ما اویل سپریتر رو هم میشوریم. به نظر شما راهکار شستشوی اویل سپریتر چی هست با توجه به اینکه امکان تله شدن داخلش وجود داره، اینکه آلودگی ها داخل اویل سپریتر بمونه؟